تا حالا حلوای کدو حلوایی خوردی؟ اگه یه بار امتحانش کنی عاشقش میشی. نسبت به سایر حلواها هم مقویه و هم طعم خیلی خاصی داره. توی این ویدیو قراره با هم همین حلوای خوشمزه رو درست کنیم و هم چند تا تزیین فوق‌العاده براش انجام بدیم که خیلی خاص و قشنگه. و یه خبر خوب این که توی این ویدیو یه آموزش حلوا هم برای کسایی داریم که نمیتونن به خاطر چرب و پرشکر بودن حلوا میل کنن. این آموزش نه تنها برای دیابتی یا مضر نیست، بلکه خیلی هم پرخاصیته و باعث تنظیم قند خون میشه. پس تا آخر این ویدیو همراه اکوکوک باشید و دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش هم بزنید تا آموزش‌های جدیدمون رو از دست ندید. برای حلوای مدل اول 300 گرم کدو حلوایی پوست گرفته لازم داریم. داخل قابلمه میریزیم و بهش 1/3 پیمانه آب، 2 قاشق غذاخوری شکر و 2 تکه چوب دارچین رو اضافه و در قابلمه رو میبندیم. روی حرارت ملایم میذاریم تا کدوها پخته بشن و آبشون کشیده بشه. حواستون باشه هر از گاهی چک کنید تا یه موقع نسوزن. وقتی کدوها پخته و آبشون کامل کشیده شد، با گوشتکوب خوب لهشون میکنیم و ازشون به اندازه 1 لیوان کنار میذاریم. برای شربت حلوا توی یه قابلمه کوچیک 1 لیوان شکر و 1 لیوان مخلوط گلاب و شیر، مقدار گلاب به اندازه 2 قاشق غذاخوری پر باشه. داخل قابلمه میریزیم. روی حرارت میذاریم و اجازه میدیم شکر حل بشه. وقتی شروع به جوشیدن کرد، نصف استکان زعفران دم کرده میریزیم و از روی حرارت برمیداریم و کنار میذاریم تا خنک شه. یه پیمان آرد سفید رو داخل تابه الک میکنیم. حرارت رو روشن و تفت میدیم تا بوی خامیش از بین بره. از داخل تابه خارج و دوباره الک میکنیم. بهش 3/4 لیوان روغن جامد اضافه میکنیم. پنج دقیقه تفت میدیم تا سبک بشه و کمی تغییر رنگ پیدا کنه. یه لیوان پوره کدو حلوایی رو بهش اضافه میکنیم. کمی تفت میدیم تا یه دست بشه. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. به این مرحله که رسید حرارت رو خاموش میکنیم و شربت خنک شده رو بهش اضافه میکنیم. حرارت رو روشن کنید. مدام هم میزنیم تا زمانی که حلوا کاملا جمع شه و از تابه جدا شه. برامون بنویسید عجیب ترین غذایی که تا به حال خوردید چی بوده. من یه بار کباب گوشت مالایی خوردم، انقدر شیرین بود احساس کردم دارم مربای گوشت میخورم، اما خب تجربه جالبی بود.
و حتی یکی از دوستان برام ساندویچ برنج درست کرد که خیلی تعجب کردم. شما هم تجربه های این مدلی داشتید؟ به این مرحله گهواره کردن میگن که با این حرکت شما متوجه میشید آب اضافی حلواتون گرفته شده یا نه. اگه حین گهواره کردن حلوا تکه تکه بشه یعنی شربتش کمه و حلوا خشکه، باید کمی بهش شربت اضافه کنیم. گهواره کردن رو همیشه برای انواع حلوا انجام میدیم تا از کیفیت حلوامون مطمئن شیم و بعد از روی حرارت برمی‌داریم. حلوا رو تو ظرف مورد نظرمون میریزیم و 1/3 رو برای تزیین نگه می‌داریم. روش رو با کمک کفگیر خوب صاف میکنیم. با استفاده از یه سیخ به راحتی روش طرح میندازیم. روی 1/3 حلوای باقی مونده یه قاشق چایخوری پودر کاکائو الک میکنیم. یکی 2 قاشق غذاخوری هم روغن مایع بهش اضافه میکنیم. مخلوط میکنیم تا کامل یه دست بشه. حلوای شکلاتی رو داخل قیف میریزیم. من از ماسوره M1 برای تزیین استفاده میکنم و دور ظرف رو با حلوای شکلاتی به شکل گل تزیین میکنم. با ماسوره برگ هم اطراف گلها رو برگ میزنم. وسطش چند تا گل خشک میذارم، دورش هم برگ میذارم. میتونید وسطش رو یه مدل دیگه هم درست کنید. اگه بادوم پرک دارید وسط حلوا به صورت دایره‌وار بچینید. توشو با پودر پسته تزیین کنید. دورش هم برگ بزنید. به به چقدر خوشگل شد.
کی حاضر اولین قاشقو به این حلوای خوشگل بزنه و خرابش کنه؟ خودم که اصلا دلم نمیاد. خب نوبتی هم باشه باید بریم سراغ حلوای دوم که بدون شکر و روغنه و خیلی هم مقوی و خوشمزه است. 1 کیلو کدو حلوایی رو تکه میکنیم. کدو حلوایی سرشار از ویتامین آ، بتا کاروتن، فیبر و مواد مغذی مفید دیگه است که به سلامتی چشم، پوست و مو، دستگاه گوارش و سیستم ایمنی بدن کمک میکنه. کمترین مقدار چربی داره و مصرف معقولش میتونه به حفظ وزن و کنترل قند خون کمک کنه. داخل تابه یا قابلمه میچینیم. میتونید کمی کوچیک‌تر خرد کنید تا زودتر بپزه. یه لیوان شیر روشو میریزیم. درشو میذاریم و روی اجاق میبریم. اجازه میدیم بپزه تا خوب نرم شه. یه آبکش یا صافی رو روی یه ظرف قرار میدیم و کدوهای پخته شده رو توش میریزیم. با پشت کفگیر و یا گوشت‌کوب کدوها رو له میکنیم تا از صافی رد شه. تا زمان این کار رو انجام میدیم که فقط تفاله های کدو باقی بمونه. تابه رو روی حرارت میذاریم. کدوهای صاف شده رو داخل تابه میریزیم. بهش یه قاشق چایخوری پودر هل و مقداری زعفران دم کرده اضافه میکنیم. روی حرارت مداوم هم میزنیم تا آب اضافیش گرفته بشه. اگه آردو از حلوا حذف کنیم دیگه نیازی به اضافه کردن روغنای اشباع نیست. به همین دلیله که این حلوا احتیاجی به آرد نداره. دوستان ما توی کانالمون بیش از 400 آموزش کاربردی و بسیار جالب داریم. از انواع غذاهای فوری و کم هزینه گرفته تا شیرینی و کیک و دسر و انواع آش و غذاهای مجلسی و کلی چیزای متنوع دیگه که مطمئنم خیلی به کارتون میاد. حلوا رو داخل بشقاب میریزیم. به وسیله کفگیر سطحش رو صاف میکنیم. اگه از این ویدیو خوشت اومده اما وقتش رو نداری بفرستش واسه دوستت تا برات درستش کنه. با کمک گوشه کفگیر روش طرح میندازیم. وسطش هم گل خشک و بادوم پرک میذاریم. این حلوا رو با خیال راحت میل کن. خیالت راحت باشه که به جای کلی روغن و شکر یه ماده مغذی مصرف کردی که نه تنها برات مضر نیست بلکه کلی هم خاصیت داره. اگه این آموزش رو دوست داشتید با زدن دکمه لایک ما رو خوشحال کنید. نوش جان.